بابا وانگا، پیشگوی نامدار قرن 20، زنی که گفته میشه از توانایی‌های ماورایی خارق‌العاده برخوردار بود. او در دوران کودکی بر اثر نیروی مهیب یک گردباد بینایی خود را برای همیشه از دست داد. اما همچنان حادثه سرآغاز مسیری شد که نام او را در تاریخ پیشگویی‌ها ماندگار کرد. این زن نابینا پیشبینی‌های شگفت‌انگیزی درباره کشورهای مختلف جهان داشت. پیشگویی‌هایی که بسیاری از آنها حتی سالها بعد از مرگش به واقعیت پیوستند. ایران هم یکی از کشورهایی بود که بابا وانگا درباره سرنوشت آن سخنان قابل توجهی بیان کرده. او باور داشت ایران نه از مسیر جنگ آزاد میشه و نه با کودتا. اگه میخواید بدونید منظور اون چی بوده، تا پایان این ویدیو همراه ما بمونید و با لایک و سابسکرایب و کامنت های ارزشمندتون از ما حمایت کنید. بابا وانگا تغییرات بزرگ سیاسی و اجتماعی رو برای دولت‌ها و ملت‌های بسیاری پیش‌بینی کرده بود. گفته میشه شهرت او در اوج جنگ جهانی دوم به حدی رسید که حتی رهبر اتحاد جماهیر شوروی برای مشورت شخصاً نزد او میرفت. او رخدادهایی مانند جنگ جهانی دوم، مرگ پرنسس دایانا، غرق شدن زیردریایی روسی و حتی زمان دقیق مرگ خودش را پیش‌بینی کرده بود. از نگاه بابا وانگا، سقوط حکومت‌ها همیشه با انفجار، جنگ یا آشوب ناگهانی آغاز نمیشه. گاهی فروپاشی از درون شکل میگیره، آروم، تدریجی و خاموش. درست شبیه آنچه به گفته او درباره ایران در حال وقوع است. او معتقد بود زمانی که جامعه به تلخی‌ها عادت میکنه و مردم به سکوت پناه میبرند، خطر واقعی تازه آغاز میشه. شاید ظاهر حکومت همچنان پابرجا بمونه، اما در لایه‌های عمیق‌تر فرسایش و فروپاشی آرام آرام ریشه می‌دواند. بابا وانگا گفته بود خطرناکترین لحظه زمانی است که اعتراضها خاموش می‌شوند. زیرا این سکوت مقدمه یک خشم عظیم است. خشمی که از تورم سنگین، فشار طاقت فرسای اقتصادی و شکاف عمیق طبقاتی زاده می‌شود. او باور داشت مردم ایران دیگر سوال نمی‌پرسند چون پاسخها را از پیش می‌دانند. از نگاه او، سقوط دقیقاً از جایی آغاز می‌شود که حکومت حتی آن را تهدید هم به حساب نمی‌آورد. به باور بابا وانگا، تغییر واقعی زمانی رخ میده که مردم احساس کنند دیگه چیزی برای از دست دادن ندارن. او از دو قطبی شدن ایران سخن میگفت، اما نه یک دو قطبی سیاسی، بلکه شکافی هویتی. شکافی بین کسایی که کنار حکومت میایستند و کسایی که در سمت مردم قرار دارن. سوالی که همه جا شنیده میشه اینه: تو طرف چه کسی هستی؟ و این انتخاب سرنوشت ساز است. بابا وانگا مردمی را میدید که به این نتیجه رسیدند نام ایران در جهان آسیب دیده و هر کس در کنار حکومت بایسته ناخواسته در مقابل مردم قرار میگیره. درست در همین نقطه است که مرزها مشخص میشن و جامعه وارد مرحله تازه‌ای از دوگانگی میشه. او میگفت زمانی که مردم احساس کنن هیچ نقشی در آینده خود ندارند، حس تعلق از بین میره و ترس از حکومت و رهبرانش فرو میریزه. حتی کسانی که در کنار حکومت ایستادن کم کم در میابند که امنیت واقعی ندارن و دیگه نمیتونن مانند گذشته با صدای بلند مواضع خودشون رو اعلام کنن. تغییر آرام و تدریجی پیش میره. این بار به گفته بابا وانگا طرفداران حکومت هستند که از مردم میترسن. گرانی‌های کمرشکن و شرایط سخت زندگی مردم رو به پرسش اساسی میرسونه. چرا باید چنین زندگی داشته باشیم؟ چرا سرزمینی که دوستش داریم باید به این حال روز بیفته؟ بابا وانگا میگفت میتوان عاشق ایران بود اما حکومت را نخواست. مردم در جستجوی بازسازی سالهایی هستند که از دست رفته. حتی حامیان حکومت هم به این نتیجه میرسند که بسیاری از شعارها و تبلیغات تنها برای حفظ قدرت گروهی محدود بوده و سودی برای مردم نداشته. آنها در میابند وفاداریشان ابزاری بوده برای بقای سران. درست در همین لحظه است که ترس جابجا می شود. حالا کسانی که اسلحه در دست دارند از مردم می ترسند.
وفاداری واقعی مردم به سرزمینشان در اولویت قرار می‌گیرد. بابا وانگا صدای مردم ایران را می‌شنود که می‌پرسند چگونه تا امروز دوام آوردیم؟ او می‌بیند مردمی که از ترس عبور می‌کنند، از وحشت دیکتاتور می‌گذرند و در انتظار کسی هستند که ایران را به روزهای شکوه و سربلندی بازگرداند. روزی فرا می‌رسد که حتی افرادی که سالها در ساختار نظام کار کردند، در میابند فریب خوردند و تنها ابزار قدرت بودند. بابا وانگا می گفت آگاهی به تدریج بالا میره و تغییر بنیادین شکل میگیره. ایران به نقطه‌ای از قدرت و سلامت میرسه که دیگه بازگشتی در کار نیست. اسلحه ها بر زمین گذاشته میشن، سربازان از اجرای دستورات سر باز میزنند و سکوت جای شلیک گلوله را میگیرد. او روزی را میدید که مردم به خیابانها میآیند بی آنکه کسی در برابرشان بایستد. این یعنی پیروزی. برخی از مسئولان فرار می‌کنند، برخی سکوت را برمی‌گزینند. عدالت جاری می‌شود و حساب‌ها پس داده می‌شود. مردم در انتظار رهبر آینده‌اند و خیابان‌ها پر از جشن و شادی می‌شود. بابا وانگا تأکید می‌کرد این حکومت نه با جنگ سقوط می‌کنه و نه با کودتا، بلکه با آگاهی مردم از درون فرو می‌ریزه. شاید همه این حرف‌ها فقط شبیه یک پیشگویی به نظر برسه. اما وقتی تاریخ بارها و بارها خودش رو تکرار کرده، آیا میتوان همه چیز را تصادفی دانست؟ شاید مسئله اصلی این نباشه که بابا وانگا چی دیده، بلکه سوال مهمتر اینه که ما امروز در کجای این پیشگویی ایستادیم. او آینده را دیده بود، اما سرنوشت هیچ ملتی فقط با پیشگویی نوشته نمیشه. تاریخ نوشته نمیشه، بلکه ساخته میشه. با انتخاب‌ها، با آگاهی و با لحظه‌هایی که مردم تصمیم میگیرن دیگه سکوت نکنن. نشانه‌ها یکی یکی ظاهر میشن و زمان بیوقفه در حال عبوره. وقتی مردم به نقطه‌ای میرسن که چیزی برای از دست دادن ندارن، ترس معنا و قدرت خودش رو از دست میده و درست در همین لحظه است که هیچ قدرتی، هر چقدر هم بزرگ، توان ایستادن در برابر آگاهی جمعی رو نداره. شاید آینده از پیش نوشته نشده باشه، اما تاریخ همیشه یک لحظه تعیین کننده داره. لحظه‌ای که مسیر همه چیز رو تغییر میده. این فقط یک روایت از آینده نیست، یک سوال است. تو فکر میکنی این پیشگویی‌ها تا کجا ادامه پیدا میکنن؟ نظرت رو در کامنت ها بنویس و بگو ما الان دقیقاً در کدام نقطه از تاریخ ایستادیم. ممنون که با لایک و کامنت از کانال ما حمایت میکنی. اگه هنوز عضو کانال نشدی، همین حالا سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوهای جدید ما رو میبینی.